داری میری دانشگاه؟ بپر بالا میرسونمه. ای بابا چی شد؟ چی کار میکنی؟ اینقدر لجبازی هم خوب نیست. عاشقا رو که اینجوری اذیت نمیکنه. ببین لطفاً اینجا نمایش برپا نکن. چند بار بهت گفتم جلو راهمو نگیر نگفتم؟ خب منم چند بار بهت گفتم که بله رو بگو. اما تو اینجور نمایش به پا کردن رو دوست داری مگه نه؟ بهتر حد خودتو بدونی وگرنه اون وقت. وگرنه چی؟ بغلم میکنی آره؟ بیا بفرما. بغل کن. بیا. حرف دهنتو بفهم. هنوز که کاری نکردم خانم. وگرنه جرأت نداشتی اینطوری بیای تو خیابون. دستمو ول کن. چطور جرأت میکنی اینطوری رفتار کنی؟ ولم کن. ول کردم. ولی واسه اینکه دوباره دستتو بگیرم به تو هم فرصت میدم تا نظرتو عوض بکنی. حرف منو نمیفهمه. بچه هست دیگه. بهش میفهمم. احمد اون داره از کنترل خارج میشه. نه مردمو میبینه نه موقعیتو میبینه. اون واقعا نمیدونه چطوری. چیزی ازش میدونی؟ کجا زندگی میکنه؟ کارش چیه؟ شماره تلفن یا آدرسش؟ هر چی که میشه؟ من در موردش هیچی نمیدونم. باشه. پس از فردا من تعقیبت میکنم و هر جایی که دیدمش از دستم نجات پیدا نمیکنه. من قبلا بهت گفتم این راه حل مسئله نیست. میفهمی؟ پس تو چی میخوای؟ من آروم و ساکت بشینم و اذیت شدناتو نگاه کنم؟ یا میری با داداش بلال حرف میزنی یا بذار من یه کاری انجام بدم. پس میخوای یه کاری بکنی؟ آره. باشه یه کاری بکن. چی؟ مامانتو بفرست خونه من واسه خواستگاری از من. فریه تو جدی میگی؟ معلومه که جدیه. یه ساله با هم دیگه در ارتباطی. حالا دیگه وقتشه. باشه. پس تو نگران نباش. من فورا میرم خونه و با مامانم حرف میزنم و میایم خونه شما واسه خواستگاری. تو اصلا نگران نباش. باشه؟ دوست دارم فریه. منم دوست دارم. من اینجوری تربیتت کردم؟ واسه همین تو دانشگاه فرستادم؟ تا آبروی منو ببری؟ تو چی فکر میکنی؟ فکر کردی هر کاری بیرون بکنی ازش با خبر نمیشم؟ اگه میخواستی آبرومو ببری اول میومدی منو میکشتی. نه خیر داداش، شما اشتباه فکر میکنی. احمد اصلا همچین پسری نیست داداش. اون فقط میخواست که مامانش رو بفرسته خونمون خواستگاری کنه و منم میخواستم زودتر بهتون بگم. مزخرف نگو. تو با اونی ازدواج میکنی که من بهت میگم، اونی که من میخوام. آخه یه بار گوش بدیم ببینین ساکت شو. تو میدونی وقتی حرف میزنم نباید وسط حرفام بپری. تو هم با دقت گوش کن. اگه از امروز به بعد پاتو از این خونه بیرون بذاری قلم پاتو خورد میکنم. مردم راست میگن. اگه میخوای آبرو تو ببری دختراتو بفرست بیرون خونه. حواست به این باشه. این حرفمو هر دوتاتون با دقت بشنوید. اگه دیگه اشتباهی ازتون سر بزنه قلم پاهاتونو خورد میکنه. داداش از این به بعد این گوشی دست من میمونه.